سلام رفقا، من مهدی عالمی هستم و اینجا کانال CMBM استراتژی ترید. امروز قرار بریم سراغ جشن کندلستیکا، جایی که حرکت قیمت داستان خودش رو میگه. آماده ای؟ بزن بریم. خیلی خوش اومدید به کانال CMBM استراتژی ترید. من مهدی عالمی هستم و در این قسمت میخوایم بریم راجع به کندلستیکا با هم دیگه صحبت کنیم و دیدگاه خودم راجع به کندلستیکا رو با شما در میون بذارم. اینکه کندلستیکا چطوری به وجود میان و چه اطلاعاتی رو به ما میدن و چطور میتونیم از این اطلاعات در جهت ترید کردن، در جهت اینکه استراتژی بسازیم استفاده کنیم. کندل به ما چی میگه؟ کندل خلاصه ای از رفتار قیمت در یک بازه زمانی رو به ما میده. حالا بازه زمانی که خودتون انتخاب میکنید میتونید این بازه زمانی 5 دقیقه باشه، نیم ساعت، 4 ساعت، 1 روز، 1 ماه، 1 سال. خودتون اون بازه زمانی رو مشخص میکنید. 2 دقیقه، 3 دقیقه، 95 ثانیه، هر تایمی که خودتون و بازه زمانی که مشخص میکنید رفتار قیمت رو در اون بازه زمانی به صورت کندل برای شما به نمایش میگذاره. یک کندل از چه بخشایی تشکیل شده؟ یک کندل از بدنه کندل تشکیل شده، از شادو بالا، از شادو پایین و از بدنه. هر کندل تشکیل شده. در یک کندل ما چند تا حالت میتونیم داشته باشیم؟ یک کندل به چند تا شکل میتونه تقسیم بشه؟ خب ما میتونیم یا بدنه میتونه نداشته باشیم بدنه، یا این بدنه میتونه کوچیک باشه، یا این بدنه میتونه بزرگ باشه. همینطور شادو بالا یا میتونه وجود نداشته باشه، یا کوچیک باشه یا بزرگ باشه. و همینطور شادو پایین یا میتونه وجود نداشته باشه، یا کوچیک باشه و یا بزرگ باشه. خب چند تا حالت میشه؟ سه حالت برای این قسمت، سه حالت هم برای شادو بالا، سه حالت هم برای شادو پایین در نظر میگیریم. 3 27 حالت ما میتونیم کندل داشته باشیم. به 27 شکل مختلف ما یک کندل میتونیم داشته باشیم. حالا میایم این 27 حالت رو با هم دیگه بررسی میکنیم. 27 حالت رو براتون اینجا کشیدم. میایم با هم دیگه الان بررسی میکنیم هر کدوم از اینا. خب در این حالت چه اتفاقی افتاده؟ در این حالت ما بدنه کندل نداریم، شادو بالا نداریم، شادو پایین هم نداریم. یعنی در این زمان هیچ اتفاقی نیفتاده. ما در این بازه زمانی از اینجا اومده بود. چون بدنه نداریم رنگ کندل رو تغییر نمیده. چون اگه قیمت باز شدن کندل، اگر قیمت بسته شدن کندل بالاتر باشه از قیمت باز شدنش، این کندل صعودی بوده. یعنی قیمت صعود کرده در انتهای این بازه زمانی. و اگه قیمت بسته شدن پایین تر باشه از قیمت باز شدن، این کندل نزولی بوده. در این بازه زمانی قیمت کاهش یافته. وقتی که بدنه نداشته باشیم، یعنی قیمت پایانی
و قیمت باز شدن کندل بر هم پوشانده شده. این یه قیمت بوده، برای همین نه قیمت صعود کرده نه قیمت کاهش یافته. همین رنگش اینجا باید خاکستری باشه. در اینجا چه اتفاقی افتاده؟ در اینجا قیمت شروع شده باز شده، از یه قیمتی شروع به حرکت کرده، کاهش یافته و بعد دوباره اومده به همون قیمت. شکل دیگه هم میتونیم بکشیم، شکل دیگه هم به این شکل مثلا میتونیم بکشیم. کلا به زمان در یک جهت حرکت میکنه و رفتار قیمت حالا میتونه نوسان داشته باشه در این جهت. در این کندل چه اتفاق افتاده؟ قیمت از یه حرکتی شروع کرده، اومده پایین، رفته بالا. شکل دیگه هم میتونیم بکشیم. بله میتونیم با نوسان، چون شادو بالا نداشته از قیمت اوپن نمیتونیم بریم بالا تا قیمتی که شروع به حرکت کرده. میاد به این شکل، همین شکله ولی بیشتر نزول کرده، شادوی پایینش بلندتر بوده. در این کندل چطور قیمت باز شده، صعود کرده و دوباره برگشته به همین قیمت شروع در این بازه زمانی. شکل دیگه که خب این همین شکله، خب ولی چون بازار میبینیم نوسانات دیگه هم داره، پس اون تایم فرمی که حالا داریم کار میکنیم شما شکل‌ها رو مثلا به این شکل شاید ببینید، شاید به این شکل ببینید، میتونه این شکلی باشه. این هم همینه، این هم همینه، این هم همینه. سعی کنید راحت ببینید توی بازار. حالا میریم جلوتر بهتون میگم چه استفاده میتونید ببرید از این. یعنی این چیزی که الان میبینیم برای تمام تریدرها، کسایی که توی تایم فریم 5 دقیقه کار میکنن، 10 دقیقه کار میکنن، که میشه اسکالپرها، کسایی که دی ترید هستن توی روز دارن ترید میکنن، حتی افرادی که توی ماهانه، توی سالانه ترید پوزیشن تریدینگ میگیرن، سوینگ میگیرن، حتی دوستایی که توی باینری آپشن دارن کار میکنن، خیلی به کارشون. در این کندل قیمت باز شده یا میتونه به این شکل حرکت کرده باشه و یا میتونه اول صعود کرده باشه بعد نزول یا به این شکل. کلوز و اوپنش رو در یه جا دیگه چه شکلی میتونه باشه؟ مثلا قیمت رفته باز شده، کم رفته بالا، به عنوان مثال همین شکل میخوام دوباره بکشم، همین شکل شده، رفته بالا، به پایین زده. مثلا دوستانی که روزانه ترید میکنن، مثلا سیدنی باز شده، حرکت کرده، بعد حالا من فقط دارم کندلا رو میبینیم، سشن ها رو الان نمیخوام درس بدیم، ولی حالا یه اشاره هم کنیم. به عنوان مثال آسیا باز شده، اومده پایین، از پایین خرید کرده، اومده بالا، لندن باز شده برده بالا دوباره، بعد نیویورک آورده پایین قیمت رو و تو این بازه زمانی تموم شده. یا برای این کندل هم قیمت اومده بالا، حرکت کرده، اومده پایین، بعد حرکت کرده به سمت بالا و میتونه بیاد پایین. این همینه، این هم همینه و کلا همشون به این شکل میشن. کندل بعدی چطور؟ کندل بعدی هم قیمت میتونه رفته باشه بالا، صعود کرده بشه، افزایش پیدا کرده، یه دراپ به این شکل
یا چه شکل دیگه میتونیم براش در نظر بگیریم؟ به این شکل شکل‌های دیگه هم تونستید بکشید، میتونید بکشید. یکیشو واسه من بفرستید. دیگه تلگرام هم داخل هم دیسکریپشن هست و هم که آیدی تلگراممو به بیو پیج هست. این کندل چطور بوده؟ قیمت وقتی باز شده رفته بالا، صعود کرده و بعد برگشته. چه شکل دیگه میتونیم بکشیم؟ میتونیم به این شکل در نظر بگیریم. اومده دوباره بالا، به این شکل میتونه باشه، میتونه این شکل دیگه باشه. قیمت کلوز، قیمت بسته شد هم با قیمت اوپن و یه قیمت در این کندل چطور میتونه به این شکل، این شکل بوده یا رفته بالا. این برای تمام کندلان 27 حالت خودتونم رسم کنید. من دارم کنار شما براتون رسم میکنم، شما هم برای خودتون رسم کنید. انواع شکل‌هایی که میتونه بگیره نمودار رو ببینید چه شکلی میشه. نزول کرده. یه شکل دیگه برای همین دارم میکشم. نوساناتش مثلا ببینید چه نوساناتی میتونه داشته باشه. اینجا پایین ساخت، بعد رفت بالا، تموم کرد، اینجا رفت بالا ساخت، بعد پایین و همین شکل. شادوی بالا بزرگتر. تو شکلهای دیگه میتونه بگیره، میتونه اینم باشه. کندل شادوی بالا و پایینش هر دوتاش بلند. شما فقط دارید موسمتون در یک جهت حرکت بدین و نوسان بگیرید. درسته؟ اثبات مختلف بدین، برمیگردید به پایین. به چه شکل میتونید بکشید که قیمت روندی حرکت کرد، روند شد بیلبک زده، برگشته، اسپایک داده، توی کانال که حالا این شکل
شکل‌های دیگه هم که می‌بینید که ساده بتونید چارت رو نگاه کنید همینه که وقتی شما این شکل رو می‌بینید توی چارت بدونید داره این شکل حرکت میکنه که کجا به کار شما میاد. شما وقتی اینا رو رسم میکنید شما حالا تو این بازه زمانی که دارید کار میکنید ببینید نیمی از این بازه زمانی گذشته چه شکلی رو داره برای من کامل میکنه. قیمت اومده حرکت کرده این شکل رفته ادامهش کجا میخواد بره. ما این بازه زمانی رو میدونیم رو تحلیل کنیم. حالا بازه زمانی متفاوت در فکر کنیم بازه زمانی ماهانه است و این هفته های آخره. شما میدونید بس هفته های آخر میخواد صعودی بشه. وقتی شما چند هفته رو بدونید که میخواد صعودی بشه بعد میرید تو کندل های روزانه تایم فریم پایین تر تو اونجا هم همین روند رو میبینید توی روزانه. توی یک روز میدونید که در این ماه صعودیه، توی این هفته های آخر هم صعودیه. توی تایم فریم روزانه میبینید همچین الگویی شکل گرفته. میخرید با توجه به استراتژیتون. حالا میبینید مناطق عرض تقاضا و ساختار بازار هم در نظر میگیرید. این روند هم میبینید. حالا با توجه به استراتژیتون میگم این خیلی به کارتون امیدوارم بیاد. حالا تو قسمت قبلی ما بدنه ها رو در نظر نگرفتیم، یعنی بدنه نداشت کندلمون. حالا کندلمون بدنه داره. قیمت باز شدن رو این پایین اول در نظر میگیره. یعنی چی؟ یعنی قیمت شروع کرد به حرکت در قیمت بالا بسته شد. کندل صعودی و یا قیمت از بالا باز شد و در پایین بسته شد. این کندل میشه نزولی که روی چارت یا شما برای نزولی میشه این شکل و برای صعودی میشه به این شکل. برای صعودی این هم برای نزولی به این شکل میشه. حالا روند حرکت میتونه به چه شکلایی باشه؟ روند حرکت میتونه بره برای صعودی ببینید خودتون چه شکل میتونه باشه. این رو چارت میبینید حرکت ها رو به این شکل میتونه باشه. نمیتونه قیمتی که شروع شده چون ما شادو پایین نداریم میتونه بره بالا بیاد سمت قیمت اوپن و نمیتونه ازش رد بشه. وقتی که قیمت رو بالا رسید تا همینجا بسته میشه. توی بعضی روزا قیمت ها توی چارت آخرای شب داره حرکت میکنه و میره به سمت بالاترین نقطه، چون اگه بیاد به سمت پایین بسته بشه شادوی بالا داریم. برای همین قیمت تو لحظه آخر داره حرکت میکنه. تایم روزانه رو دیده باشید یعنی بعضی از روزا اون آخرش همینجوری تا آخر داره حرکت میکنه میره بالا، برای اینکه میخواد این کندل رو تکمیل کنه به صعود و برای نزولی هم همینطور من حرکت میکنم. قیمتی که شروع میشه نمیاد پایین. بعضی از روزا میبینید قیمتی وقتی باز شد میریزه میاد پایین، شاید برگرده بیاد بالا نزدیک اوپن ها
اوپن رو رد نمیکنه، شروع میکنه بالا ببینیم اومد بالا، اون اوپن اولیه رو رد نمیکنه. همین تو آخر شب هر چقدر بیاد بالا باز میره حرکت میکنه تا آخر میریزه. این بدنه الان کوچیکه، شادوی بالا نداریم، شادوی پایین هم نداریم. در حالت بعد شادوی بالا نداریم، قیمت هر وقتی که برای صعود قیمتی که باز شده چه حالتی میتونه باشه؟ اومده پایین رفته بالا، قیمت تیک شده. دیگه چه حالتی میتونه باشه؟ میتونه اومده باشه بالا، اومده باشه پایین، و بعد اومده باشه بالا. شکل دیگه هم که اگه به نظرتون میتونه باشه برای من بفرستین داخل تلگرام، یا برای خودتون بکشید و ببینید چه حالتهای مختلفی میتونه باشه. با توجه به اون چارتی که کار میکنید میبینید که داره اتفاق میفته تو بازاری که هستید. برای نزولی هم قیمت از این بالا اومد بازار رو دراب داره و اینجا بسته میشه. شکل دیگه میتونه بگیره. سعودی چه شکلی دیگه میتونه بگیره؟ سعودی شکلی که میتونه بگیره قیمت وقتی که باز میشه این همین شکل رو میخوام بکشم دوباره ولی با نوسانش. شکل دو شده بالا همیشه تمام میشه، سقف دوباره مانند من تو برای این اولی همون قیمت بالا به تایمر به عنوان مثال تایمر خبر وقتی نگاه میکنید تا آخر بسته میشه. تایمر خبر میبینید قیمت یهو میاد با سرعت میریزه با خبری که اتفاق میفته و وقتی که برمیگرده اینجا خب یه سری دوستان میاد یه سری تحلیل ها میاد اینجا فیبو میندازن روی 61.4ش یا 70ش منتظرن که شروع کنه به کانال کشیدن و خب این اتفاق نمیفته و اتفاقی که میفته این که از این رو رد میکنه تمام این اسپایک رو برمیگرده شکل هم حالا نگاه کنید برمیگرده بالا. وقتی خبر میدید دراپ میزنه البته بستگی داره حالا که کجا باشه. حالا توی درسای بعدی راجع به اسپایک ها میخوام صحبت کنم اینو بهتون اینجا هم یه اشاره میکنم که این اسپایک وقتی که میزنه حالا این فیبوی که دوستان میزنم این رو اصلا رو 61.8ش برگشت این صورت میشکنه و میره بالا. اینکه چقدر میره رو باز دوباره توی بحث الگوها و درسای بعدی انشالله براتون
توضیح بدم. روی نزولش هم من از شلوار بالا میتونیم اینجور بره بالا، اینجور بره بالا. آره تو نزولی هم میتونیم اینجور بشیم چون شلوار بالا نداره نمیتونه بره بالا. آره میتونه این شکل هم باشه. بیاد بالا خیلی هست. نمیتونه برگردی دوست، نمیتونه برگردی از همون قیمتی باز میشه دیگه نمیتونه ازش رد بشه. میتونه بیاد تا نزدیکش ولی ازش نمیتونه چون شده بالا نداره. میریزه و باید برمیگرده. توی کندل بعدی هم به همین شکل، فقط این مقدار ریزشه بیشتره و این برگشته. خب وقتی این برگشته بیشتر باشه به ما اطلاعات متفاوت تری میده. نمیتونیم بگیم بهتر، بستگی به استراتژی کاری که انجام میدیم. روند صعودی قیمت میتونه میشه تا لحظه آخر بالا رفته یا در بالا بسته شده و اینکه قیمت باز میشه و بالا به همین شکل تکرار میشه. در این کندل هم به همین شکل قیمت شروع میکنه اصل قیمتی صعودی باشه. این شکل دیگه چه شکلی میتونه باشه؟ نزولش رو ببینیم. نزول قیمت از اینجا باز میشه میاد بالا تو با این شکل هم باشه. برعکس هم دیگه روندش هم میخوام براتون روی چارت وقتی نگاه میکنی یه صعودی باشه. قیمت شروع میکنه به حرکت از یه قیمتی میره بالا برگشت میزنه. توی نزولی هم قیمت میتونه در لحظه اول حرکت میکنه میره به سمت بالا و بعد شروع میکنه به ریختن. کندلی که طلا چند وقت پیش زد رفت بالا صعود کرد فردای تعرفه ها حرکت نزولی شد که از این کندل ها خب زیاد دید. فقط با همین چند وقت پیش نبود. در تمام تایم فرم ها میتونیم ببینید کلا ما 27 تا کندل که بیشتر نداریم. این 27 تا کندل کلا میخوام این شکل های متمایزی میگیرن. کلا 27 تا کندله و چند تا مگه شکل میتونه باشه. شکل ها میان تک تکشو بررسی میکنیم و رسم میکنیم برای خودتون و بعدش میرین روی چارت نگاه میکنید. تایم فرم ها میرین قطعا چک میکنید و میبینید اگه تایم فرم روزانه کار میکنید توی متا تریدر میرید چک میکنید تایم باز شدن به متا تریدر دقیقا تایم سپریشن رو میزنید و میبینید حرکت قیمت به چه صورتی بوده. بررسی میکنید و وقتی که شما اینجوری آماده هستید روند قیمت رو میتونید راحت تحلیل کنید. در این کندل چطوره؟ در این کندل قیمت میتونه به این شکل باشه، میتونه به
این شکل باشه و اگه نزولی باشه این شکل باشه. شما میبینید این شکل ما این سمت هم داشتیم میکشیدیم دیگه. میبینید اینجا فقط بدنه اومده، قیمت بسته شدن و باز شدن حالا یا بالاتر یا پایینتر. اینجا فقط همپوشانی داشته، قیمت بسته شدن و باز شدن. حالا یکم بیایم زوم اوت کنیم تا میبینید که چارتایی که ما کشیدیم اکثرا شبیه همن. در اینجا، در این قسمت، در این قسمت. حالا شما این رو میکشید. ما الان کلی دیگه چارت میده که بخوایم رسم کنیم. معمولا این ویدیوها رو تریدرها میان تا آخرش نگاه میکنن، برای که افرادی که واقعا علاقه دارن به ترید، در اول دنیای ورود به معامله گری هستن و علاقه خیلی زیادی دارن تا آخر میبینن، و یا تحلیلگرایی که بر خودشون استراتژی دارن و علاقه‌مندن به ترید، دوست دارن اطلاعات رو میان اطلاعات رو میبینن تا آخر. چه مقدار گذاشتن ویدیو؟ 32 دقیقه مونده. یعنی کسایی که تا الان اینجا هستن علاقه دارن به ویدیو. پس بذار یکم صحبت کنیم در این مورد. تمام این چارت ها من خودم اون اول که اومدم داخل بازار، بعد اینکه استراتژی های مختلفی رو یاد گرفتم، مطالعه کردم، حدود 7 ساعت 8 ساعت 9 ساعت یه تایم خیلی زیادی می اومدم جلوی بازار، جلوی چارت و روند حرکت رو نگاه میکردم که بازار داره چطور حرکت میکنه، قیمت داره چطور حرکت میکنه، چطور نوسان پیدا میکنه. و این نگاه کردن به روند حرکت قیمت کمک کرد. یعنی تمام اون اطلاعات، تمام نگاه کردن به روند قیمت باعث شد که رفتار قیمت رو بتونم شناسایی کنم که حالا در استراتژی خودم ازش استفاده کنم. و اینکه ما بدونیم قیمت داره به ما چی میگه، به تحلیل ما کمک میکنه که بدونیم وقتی که قیمت اومده پایین بالا، بریم رفتار بعدش رو بتونیم حدس بزنیم و با توجه به استراتژی که داریم که با این رفتار قیمت میتونیم تلفیق کنیم و به اون کمک زیاد میکنه. جولی هم شده این شکل یا به این شکل میاد. حالا بخوایم روی چارت این دفعه این شادو پایین بلند رو براتون شادو چارت مثلا میتونید روی چود من ببینید. میخواستم من بخوایم کرده این شکل میاد بالا. و با عرض تقاضا بخوایم، شما یه تقاضا میدونید، اگه استراتژیتون یه عرض تقاضاه
این منطقه تقاضا اینجا قرار داره. این حرکت هم بازار دیدید و داره میاد اینجا. میتونید ببینید پس این کندل جلوتر داره چی تشکیل میده، چون وقتی که الان تا اینجاست کندلی که شما دارید میبینید روی چارت به این شکله. کندلی که دارید توی چارت مشاهده میکنید کندلی هست با این شکل رو یافته دارید روی چارت میبینید. کندلی با این شکل دارید روی چارت میبینید. همینطور با این شکل. ولی وقتی که میان تایم فریم رو میبریم پایین‌تر میبینیم تو دل این کندل چه رفتاری داره از ما نشون میده، چون هنوز این بازه زمانی که تموم نشده کندل شکل بگیره و این رفتار قیمت برای شما آشناست. این منطقه تقاضاتون هم هست، این رفتار قیمت هم دیدی. پس میدونید وقتی این منطقه تقاضای شماست قیمت هم که به این شکل داره رفتار میکنه، پس تحلیل شما میتونه بگه که کندلی که میخواد براتون بسازه این کندله. کندل میخواد براتون بسازه. وقتی این کندل رو میبینید نمیترسید، خیلی راحت میگه اینجا رفته اومده بالا منطقه تقاضاتون هسته و جلوتر رو من میتونم ببینم. یا این کندل قیمت شروع به حرکت میکنم. بالا برمیگرده نزولی باشه به این صورت. دیگه چه شکلی میتونه بگیره نزولی میتونه بیاد پایین بیاد بالا بیاد. و برای سعودی هم میخوام براتون یه مثال بزنم. چون قیمت برای همین کنده قیمت شروع میکنه به حرکت کردن. شما یه منطقه هم با استراتژی حالا عرضه تقاضا رو میام براتون مثال میزنم. استراتژی مختلفی وجود داره که میتونم کندل رو بیام باش تلفیق کنم و بهتون بگم که بهتون کمک کنه. حالا فعلا استراتژی عرضه تقاضا رو استراتژی هایی که عرضه تقاضا توش هست و میام براتون مثال میزنم به نمونه. اینجا یه منطقه داره شما عرضه قیمت هست. ببینید قیمت داره حرکت میکنه و میاد بالا. یه دونه اسپایک میزنه این صورت. یه دونه اسپایک میزنه شما میگه واو این دیگه اینو میخواد رد کنه بره. و کندلی هم که داریم اون لحظه میبینیم به این شکله. کندل به این شکل داریم میبینیم. اون قیمت میاد و میاد از اینجا پایین و شکلی که برای شما تموم میشه به این شکل پایان میرسه.
حالا بستگی به استراتژیتونه. یه سری دوستان همینجا وارد میشن، استاپو میذارن، استاپو میذارن این بالا، یا تیپی رو میذارن 2 برابرش. یه دوستان دیگه وای میستن که قیمت ریتریسمنت بده و بعد در هنگام برگشتش اینجا اگه کندلی دیدن باز استاپو میذارن اینجا، تیپی رو میذارن. حالا یه عده‌ای هم خب انگار ویدیو رو وقتی استاپ کردم کمتاسیا کرش کرد و ضبط نکرد از این قسمت به بعد و من اومدم اینجا کامل اینا رو توضیح دادم. چند تا مثال دیگه زدم. الان نگاه میکنم یکم به هم ریخته است. اگه بخوام از روی همین براتون توضیح بدم بهتره که همین قسمت رو پاک کنم و دوباره بیام. انگار استاپ لاس هم زده شد وقتی که کرش کرد. استاپ لاس که نه شدی کان مارژین بود، ولی خب بهتر برم رو پاک کنم و دوباره بیام. بزن بریم. خب این دفعه استاپ لاسمون رو روی کمتاسیا میذارم روی 10 دقیقه و بعد از 10 دقیقه استاپ میکنم. اینجا قسمت سیف میذارم که اگه دوباره قطع شد نیم ساعت صحبت نکرده باشم بعد یه قطع بشه. اگرم که تا اینجا ویدیو موندی و داری نگاه میکنی به تبریک میگم. واقعا اشتیاق داری به ترید و اینو ترید کردن رو دوست داری، به تبریک میگم. چون که وقتی تو این دنیا ترید وارد میشی اولش شاید پر از هیجان باشی، پر از اشتیاق باشی، پر از شوق باشی و خیلی هستن که این کار به شدت آدرنالین فقط نگاه میکنن، اینکه بیان یه خرید بزنن یه فروش بزنن و این هیجان بیش از حد شاید باعث بشه که ناامید بشن و دیگه ادامه ندن. تا اینجا ویدیو اومدی یه درس رو بهت بدم تا وقتی صبر داشته باشی درس اصلی رو که البته بازار میده. فقط یه سری نکات رو که تجربه کردم باید به انتقال میذارم و اشتراک میذارم. این که اگه صبر داشته باشی، نظم داشته باشی، استمرار داشته باشی، بیا جلو نگران نباش و اینکه مطمئن باش این روند رو ادامه بدی معجزه برات اتفاق میفته. صبر، نظم، استمرار، حرکت کن به جلو، نگران نباش. اینجا رسیدیم که گفتیم خب یه سری ها میان این کندل وقتی تموم شد میگم بله این منطقه عرضه ما بود، همانجا میفروشیم، استاپ ها میذاریم این بالا. حالا تیپی هم هر جا مد نظرشون هست. عده دیگه دوستان صبر میکنن این کندل رو بیدن یه ریتریسمنت ببینن و تو این ریتریسمنت منتظر یه تایید میمونن و در اینجا معامله باز میکنن. ولی شما میتونید یه عده دیگه بازار دوستان خب منطقه عرضه‌ای که رسم شده به گذشته بازار دیگه میبینن استاپشون میذارن به عنوان مثال روی این شبه این بالا. حالا روی اینجا میگن نمیذاریم، شاید حالا باز یه سری میذارن اینجا ولی یه سری باز میذارن بالا این کندل. خب شاید صفحه 2 قلو بشه به عنوان مثال الگوش و بعد بریزه میارم بالاتر. دیگه از دوستانم بکنم گفتم بر اساس پیپی که رفتم بک تست گرفتم و توی ویدیو بک تست توضیح داده بودم توی اون ویدیو
کنم ویدیو اول باشه، نحوه بک تست گیری. رو سایت گوچارتین تایتل ویدیوه که میان توی گذشته بازار بک تست گرفتن، به عنوان مثال میدونن طبق استراتژیشون توی بازاری که ترید میکنن، حالا حسابشون میخواد 50 پیپ باشه، 60 پیپ باشه، 25 پیپ باشه، 30 پیپ باشه، 200 پیپ باشه، مد نظر میدونن استاپشون چقدره. برای همین مثلا به اینم شاید نگاه نکنم، به چیزای دیگه. یه سری دوستان میان روی مووینگ اوریج میمونن، مثلا بالای مووینگ اوریج، مثلا حالا چه میدونم مووینگ سیمپل 200 میخواد باشه، میذارم بالا با یه سری میذارن این بالا این مووینگ اوریج، یه سری با پیپ چند پیپ اختلافی که مد نظرشون هست در بالای این کندل قرار میدن که حالا میگن اگه بخواد لیکویدیتی نقدینگی یا معاملاتی که در این بالای این کندل هست باز بشه، یا شاید تی پی هایی که برای خریدارا در بالای این کندل هست باشه جذب بشه و گرفته بشه و معاملاتشون بیان بیرون. به عنوان مثال یه سری دوستان میگن که نه خب اینجا استاپ لاس های این سری خریدار باشه. نظرات متفاوته. میان استاپشون میذارن با مقدار پیپی که رفتن اندازه گرفتن که در زمانی که میخوره به مووینگ اوریج 200 مثلا سیمپل 200 چقدر رفته، این همه تو بک تست گفتم. میان برای فاصله میزن، بازم استراتژی طبق استراتژیش. و عده دیگر دوستان میان وقتی که روند داره شکل میگیره، این کندل که هنوز به پایان نرسیده، وقتی که میان این کندل رو میبینن نمیترسن، چون میدونن زمان باقی مونده تا پایانی که این روند شکل کندل تموم بشه در اینجاست، هنوز زمان داره. اینجا تاییدشون هم گرفتن، طبق استراتژیشون میخوان توی منطقه عرضه منتظر هستن که بفروشن و در همینجا فروش رو انجام میدن. و همونجا که رسید اون جلوتر بازار میدونن که رفتار بازار چه تصویری رو میخواد به اونها بده. رفتار بازار میخواد این تصویر رو بهشون بده. رفتن دیدن، شما به اونهای تریدر اینطور پارت قبلی گفتم یا نه، 3 سال 4 سال اگه روزانه داری به عنوان مثال ترید میکنی، حتی اگه بازاری که کار میکنی 365 روز هم بازه، 2 سال 3 سال رو ببین، 1200 روز 1300 روز، 3 سال بگو 1200 روز دیگه، 1100 روز، 1000 روز. برو نگاه کن ببین که این فاصله زمانی توی روز، توی 1100 روز، روزهای مختلف به چه شکل اون بازارت حرکت کرده. برو بررسی کن میشم یه چه شکلی میتونه این بسته بشه. بیاد نگاه میبینی که شبیه هم حرکت ماننده همین حرکته. چه حرکت دیگه مثلا روی همین میتونه بگیره، روی همین میتونه بیاد پایین بالا، یه خبر بیاد پایین، این شکل مثل دستش میتونه خبر باشه، میتونه خبر نباشه. این کندل چطوره؟ کندل شکل دیگهش این نزولی باشه، یه شکل نزولیش دوستان یادم باشه که بخوام به استراتژی سری دوستان که رو مووینگ اوریج کار میکنم، یه سری استراتژی مختلفی روی
مووینگ اوریج وجود داره با توجه به این حرکت کندلی. طبق استراتژی به عنوان مثال منتظر که روی سیمپل مووینگ اوریج سیمپل 200 فروش انجام بده. منتظر که روی مووینگ اوریج سیمپل 200 فروش انجام بده. خب یه کندلی که داره اینجا شروع میکنه به حرکت، این کندل اومده رفته بالا و زمان این کندل در اینجا تموم میشه، پایانش. طبق استراتژیش روی مووینگ اوریج 200 هم میخواد بفروشه. زمان کندل هم که اینجا تموم میشه، پس میتونه جلوتر رو ببینه که این کندل به چه شکلی میخواد بسته بشه. این بالا فروشش رو راحت انجام میده با خیال راحت. حالا مخصوصا اگه که اینجا بدونه که شاید مثلا اینجا هم یه خبری هم هست، طبق این خبر انتظار ریزش داره. 3 تا تاییدیه شد. حالا باز میبینه که توی گذشته بازار بومان مثال حجم در اینجا حجم برای فروش بوده. اینجا یه تاییدیه دیگه هم میاد میگیره. به عنوان مثال طبق الگوهایی که توی سبک خاص خودش هست میاد میبینه که اینجا یه الگویی شکل گرفته. اینجا قیمت صورت برون داره به این بالا میرسه. باز یه سری دوستان باز میان توی تایم فریم پایین تر از این تایم فریم میبینه که اگه یه تاییدیه دنبال یه تاییدیه باز کندلی میبرده تایم فریم پایین تر. تاییدهای بیشتر. ولی خب شما وقتی که میبینید به این صورت رفتم، این هم یه تاییدیه دیگه برای شما. اینجا هم که زمانش بسته میشه، شما جلوتر بازار با توجه به رفتارش دارید میبینید. تصویر جلوتر بازار رو دارید میبینید. تصویری که بازار داره بهتون میده با توجه به رفتارش داره به شما میگه که چه تصویری میخواد تولید کنه. شما اون رو دارید میبینید. و همین معاملاتون با خیال راحت باز میکنه. این دسته هم دسته از کندلایی بود که بدنه کوچیک داشتن. حالا بدنه بزرگ شده. اینجا میتونستیم بگیم نباشه بدنه کوچیک باشه بزرگ باشه. چون بگیم متوسط هم بخوایم اضافه کنیم، ما اگه بخوایم متوسط هم اضافه کنیم به هر کدوم از اینا باید متوسط رو اضافه کنیم و اگه بخوایم متوسط رو اضافه کنیم بعد اون موقع باید یه فاکتور دیگه هم اضافه کنیم. وقتی متوسط اضافه بشه اون موقع کوتاه چقدره بزرگ چقدره. این شادوش کوچیک بوده شادوش بزرگ بوده. برای همین که ما میخوایم رفتار قیمت رو ببینیم توی همینجا هم میبینیم که وقتی شادوی بلند با شادوی کوتاه ما تفاوتی توی شکل روند نمیتونه اشکالی که به ما بده خود ایجاد کنه. تفاوت داره وقتی که میبینیم. اگه میخواد متوسط هم باشه شکل همینه. برای همین فقط زیاده کاری باشه. خب شما میتونم هم در نظر بگید تعداد بیشتر کنید. تو همین 27 هم ما خیلی ها رو میتونیم همین شبیه هم دیگه داره اتفاق میفته. مخصوصا میبینید تو این بدنه ها که بدن نداشت که با بدنش کوچیک بود. تو بدن بزرگ هم همینه. حالا تو این جا قیمت چه شکلی داشته. وقتی که شروع میکنیم به حرکت تا آخر میره. وقتی هم که
نزول داشته تا آخر میریزه. چه شکل دیگه میتونه بگیره؟ این که شکل ساده. نمیدونم گفتم یا نه، شما شکل رو باید ساده ببینید. هر طور دوست داری میتونی ببینید، ولی ساده ببینید واسه راحت. ساده ببینید. این شکل میشه. وقتی که رسید به اینجا میدونی میخواد کدوم بشه، ادامهش چی بشه. به عنوان مثال وقتی این شکل داره اینجوری میاد، این تا آخر میخوره. لحظه آخر میبینید ما که تا آخر داره میره بالا، میخواد این شکل رو بده. داره میگه من میخوام این شکل بشم. این تصویر رو میبره بهتون به نمایش میخواد بذاره. شما از رفتار قیمت باید ببینی میخواد به چه تصویری رو بده. از رفتار قیمت این که فوله بر نمیگرد. این که یک تصویر داره برای به نمایش میبره. در این کندل هم همینطور نزولیشو برات میکشم، نزولیش میشه کندلای دیگه هم به همین شکل که بدن متوسط برات کشیدم یا همینطور بدون بدنه شکل دیگه هم تکرار میشن برات. بعد مثلا کامل همه رو زدم تو بری خودت بررسی کنی ببینی روی چارت. الان میریم روی چارت و با هم دیگه نگاه میکنیم. بقیه هم خودت برای خودت بکش روی چارت، روی حالا دفتر یا برو روی چارت نگاه کن و ترسیم کن ببین چند تا شکل مختلف دیگه میتونید رسم کنید. من استابلاس کمپسیا رو بزنم. خب مقداری از حجم روی کمپسیا بستیم که دوباره 30-40 دقیقه ضبط نکنیم فقط بشه. تو اینجا من براتون سعی کردم به شکل ساده و همینطور به شکلایی که بازار، شکل مختلفی بازار میتونه داشته باشه براتون رسم کنم کندلا رو که ببینیم که قیمت چه تصویری رو میخواد برای ما به نمایش بگذاره و چه کندلی بشه این تصویر چه کندلی بشه. از شکل ساده تا شکلی که تو داخل بازار میبینیم سعی کردم براتون رسم کنم و الان میریم روی خود چارت نمام مثل چارت تلاست. در این روز میبینیم که خب شما این شکل قیمت باز شده شروع کرده به حرکت، نه مثلا شدیدی هم نداشته. خب شما دیگه اینجا برسه کم کم میتونید پیش بینی کنید چه قیمتی چه شکلی داره بسته میشه. این شکل میشه خب قیمت باز شده این شبیه کوچیک در حالا داشته تقریبا به این شکل.
این شکل من حرکت کرده، شروع کرده به حرکت. بالا این توی یک ساعت مختلف میده در اینا اهم میشه تا لحظه آخر میبینید رفته بالا. شاید پایین اینجا داده تا لحظه آخر شروع کرده رفته بالا. در اینجا هم که کندل رقم بوده این شکل منشه دونیم کندل اومده پایین. که شما به اینجا برسه میدونید کندل میخواد چجوری حداقل در اینجا کندل داره باتون صحبت میکنه رفتار قیمت در این روز. حالا بازه روزانه رو داریم در نظر میگیریم، میخوام ببینیم کندل روزانه داره چه شکلی بسته میشه. این کندل در این روز داره چه صحبتی میکنه. شاید کدوم کندل رفته بالا پایین برگشته. تقریبا نزدیک به پایین اومده بالا رفته پایین برگشته. واسه چقدر بالا رفته باشه تو این باشه تو این باشه. باز و بستش شدنش هم که متفاوت بود. میاد پس شما این رفتار قیمت رو هر زمانی که میبینید اینجا دیگه میدونید چه حرکتی داره نشون میده. حالا این قسمت که خب قسمت خرید بود، 2973 در گذشته بازار یه منطقه عالی برای خرید، یه منطقه عالی برای خرید. شما این رفتار بازار هم میبینید که اینجا اومده رفته باز دوباره یه تایید برگشته. اینجا شما میدونید کندل میخواد چه شکلی بشه. تو همین هم که اومده پایین میدونید که چه تصویری از کندل میخواد بهتون بده دیگه. این هم که دارید میبینید کندل تاییدتونه و میخوایم باز گفتم یه سری دوستان اینجا کندل رو میبینن با استاپ اینجا میخوان وارد بشن، یه سری ها این کندل رو دیدن منتظر ریتریسمنتش میمونن، یه تایید میرن تا فریم پایین تر میگیرن بعد وارد میشن. یک سری هم همین کندل داخل این کندل الان بریم کندل از شروعش
شده تا صفحه 9 صفحه داریم می‌بینیم. در این بازه زمانی وقتی کندل میاد به این شی تا اینجا رفتار میکنه، اینجا منطقه خرید شماست. خب اینجا منطقه اون پایین 2972 73 2950 اینجا منطقه خرید شماست. شما وقتی که این کندل رو میبینید نمیاد، گفتم که بازی سه دوستان بود، اینجا نمیاد فیبو بگیری که نمیاد فیبو رسمانی به 62.8 بفروشی. ما همین رو دیدیم به انتهاش میخرید، چون انتهای خرید انجام میدیم، چون میدونی که اینجا الان رسیده به وسط چه اتفاق بعدش میخواد بیفته. حداقل روی اینجا که 61.8 هسته اینجا نمیده، چون اون لحظه آخر توی نسبه پایانی این کندل ساعت هم که داشتی چند ساعت هم 8، خبری هم اون موقع نیست. اینجا خرید انجام میدونی شکل پایانی که میخواد ببنده، تصویری که رفتار قیمت داره برای تو به نمایش میذاره، تصویری هستی که تحلیلگرای دیگه تا نیم ساعت بعد تا یه رو به بعد میگن که این کندل خرید، تایید خرید، و دوستان دیگه ای در یک ساعت بعدیش یعنی ریتریسمنت داده و بعدش منتظر خرید میمونه. اما شما داری کی میخری؟ شما وقتی که همون اول ابتدا خریدت رو انجام بدی در همینجا، و باز میتونیم ریستر هم بشیم، میتونیم 5 دقیقه هم نگاه کنیم، ولی همینجا به تو تصویر داده. اینجا شما ادامه میدونید تصویر میخواد چی بشه. اینجا تو 5 دقیقه نگاه میکنیم هر روز بالا. دلیل قیمت در قیمتی باز شده میره بالا. این شکل رو باید تک تکیشون نگاه کن، شکلایی که روزانه میده. حیث الگوهایی میرسی رفتار قیمت رو ببینید چه صحبتی داره باید میکنن، چه تصویری میخواد بعد به نمایش بزنه. رفته بالا یه پایین زده، حالا تا این خبری بوده هر چیزی، و دوباره برگشت اینجا رسید بفروشم نه. اینجا وقتی رسید میدونی چه تصویری در ادامه میخواد بهت نشون بده. تا کجا رفته، تایم حرکت رو نگاه کن. در اینجا این چیزایی که مثلا خارج از تصاویر هستی که ما کشیم، چون اینجا ناکن 1 2 3 تا زده ما میشه تو براتون دارم کشیدم همین به این شکل. اینجا 3 تا بالا برات داره با تو صحبت میکنه دیگه.
قسمت دوم که ضبط کردم مثال دوستایی که خط روند کار میکنم نگفتم دقیقا همینجا مثالی که زدم مثل دوستایی گفتم خط روند کار میکنم میان به این شکل مثلا نمیم توی این مثال میزنم این موضوع بشه به همین مثلا میان وقتی اینجا رسید مثال این شکل اینجا میان به خط روند میکشم در اینجا ادامه میدم خط روند رو و میگم خط روند شکسته شد منتظر پول بک میمونن. خب باید تایم رو میبینن که این کندل داره باید صحبت میکنه دیگه از این بازه زمانی تا این بازه زمانی. میگم با توجه به این رفتار ما اینجا هم که پول بک رو زد تصویر جلوتر هم که داریم میبینیم استراتژیمون هم که دارید خط روند دوستانه که شکست خط روند ترید میکنن و خب میگم استاپ رو میذارم با توجه به استراتژیشون هر جا از تصویر جلوتر هم که دارم میبینم معامله سل باز میکنم خیال راحت. این الان دقیقا میشه شبیه همینه شما اینجا یک بزرد استراتژیشون که خط روند شکسته بشه خط روندشون اینجا شکسته شد اینجا تلاش برای پول بک اینجا معامله سلشون باز میکنن استاپشون میذارن این بالا تیپشون هم حداقل یک به میکنیم دو رو بهشون میده ولی همین که میدونن تصویر در ادامه چیه میخواد به چه شکل بسته بشه خب بهشون کمک این روز چه خوبه اینجا فکر کنم توی روند آخری براتون کشیدم اینه دراب کندلی هم که بسته شد خوب به هم میشه چیز متفاوتی نمیبینم شما اگه چیز متفاوتی میبینید بفرستی شکل متفاوت رو برام شکل متفاوت رو بفرستین الان همین هم باز دوباره همین شکل اون دوستایی که باز خط روند خرید میکنم یعنی که رفته تا آخرین لحظه خرید صورت گرفته دوستان میومدن اینجا الان با سل میزدن میدونن چه شکلی بسته میشه دیگه اینجا سل میزدن حسابشون میذاشتن اینجا تیپی 1 به 4 شون همون لحظه بهشون میده چرا؟ چون میدونن چه تصویری داره بهشون به نمایش میذاره البته برای استراتژیشون این بود که اینجا بفروشن و خوبم تیپشون گرفتن شما خب این شکل الان دیدی اون شکل هم دیدی که چطور و وقتی که شما این رفتار رو از قیمت میبینید میدونید اینجا باید بخرید دیگه چون میدونید تصویر چه تصویری داره واسه شما به نمایش میذاره اینجا میان خرید انجام میده اینجا میگه یه منطقه بود که اگه عرض تقاضا دوستایی انجام میدن خرید انجام میدن بسیار دوستان مووینگ اوریج کار میکنن عنوان مثال مووینگ اوریج اینجا حالا 50 EMA که خرید انجام میدن چون میدونن این روز داره چه شکلی
تصویر رو بهشون میده. تصویر رو میدن چه تصویری با توجه به رفتار قیمت براشون داره به نمایش گذاشته میشه، قیمت داره بهشون چی میگه. برای همین وقتی که اومد در اینجا استراتژی هم هست مووینگ اوریج، مووینگ اوریج ترید میکنه، خرید انجام میده. وقتی که رسید به مووینگ اوریج 50 میخره با خیال راحت، خرید انجام میده. استاپش هم حالا با توجه بالا استاپی که خودش مد نظرش قرار داره میذاره اینجا. واسه اینکه میگه من میدونم این شکل چه شکلی میشه، استاپو میذارم اینجا، مثلا نمیزنم یه خبری هم بخواد بیاد وحشتناک اینجا نوسان بده میریزه خود دوباره برمیگرده. و همه اصلا استاپو میذاره اینجا. یه دوست دیگه میگم که من استاپو میذارم زیر این منطقه، یه دوست دیگه میگم من استاپو میذارم اینجا، یه دوست دیگه میگم استاپو میذارم اینجا. چرا استاپ‌ها متفاوته؟ چون هر کدومشون رفتن با توجه به همون ویدیویی که راجع به بک تست‌ها صحبت کردم توی گذشته بازار بک تست گرفتن و میدونن که توی کدوم قسمت بذارن استاپشون نمیخوره یا تعداد کمتری استاپ میخورن و در مجموع بازدهی بهتری براشون داره با توجه به استراتژی که دارن در بازار انجام میدن. در اینجا هم بله بازم شبیه شکل که داشتیم این سودیه تا لحظه آخرم خریده شده. شکل این کندل رو ببینیم با هم بیشتر میشه. بالا و پایین تقریبا میتونیم شده کوچیکش تقریبا میشه شده کوچیک داشتم. همینطور این کندل این روزای دیگر هم بریم قشنگ بررسی کنیم. اینجا قیمت باز شده نیومده، از اوپن رد نشده، شکل رفته تا آخر هم تا انتها هم رفته بالا. میدونید همین الان با این توضیح میدونید که این کندل همینجا اینجا رسید. شما میدونید چه خبره، این چه اتفاق میفته. یا به خودتون میگید که این کندل میخواد اینجوری بسته میشه بیاد بالا تا اینجا میشه کدوم کندل همینطور بیاد اینجا. نمیتونه این کندل باشه دیگه. ببینید نگاه میکنم تا آخر میرید کندل ها رو بررسی میکنید چه اتفاقی میخواد بیفته. مثلا اینجا کندل اومده تا این تایم، میگین تا اینجا اومده یا میخواد بیاد تا اینجا دقیقا تا اینجا میخواد حرکت کنه رو بالا. عرض تقاضا کار میکنه، مووینگ اوریج، اندیکاتور مختلف به حجم کار میکنه. میبینید حجم تغییر کرده توی حجم بازار. این منطقه رو میکشید دوباره تو اینجا حجم افزایش پیدا کرده و حجم افزایش پیدا کرده باز دوباره میخرید تو این منطقه والیوم. چون میدونی شکلم
احتمالا چجوری بسته میشه، تصویری که میکشه برات یا تا اینجا میاد یا میره بالا و استراتژی هم اینه که روی این منطقه خرید باز کنیم یا حالا با استاپ اینجا معامله باز میکنیم و هم اندازش میخوای بگیری، نصفش میخوای بگیری، دوبلش میخوای بگیری، با توجه به بازاری که کار میکنی و بک‌تستی که انجام بدی این خرید رو میزنی. این که تصویر جلوتر از تصویری که بازار میخواد بهت بگه که چه شکلی با توجه به رفتارش داره تصویر آیندهش رو به تو میگه، وقتی بدونی این تصویر رو خیلی بهت کمک میکنه، استرست کمتر میشه توی بازار، خیالت راحت‌تر میشه، یه تایید بیشتری در کنار استراتژی تو خریدای دیگه که داری بهت داره بازار ارائه میده. خب بقیه روزای بازار هم خودت میتونی برید بررسی کنی، چک کنی از این ریزشه ترسیدی، معامله باز کردی، این سود هم و هر قسمتی که اینجا وارد میشدی سودی رو از بازار گرفته وسیله به استاپت از کجا بود میشه. اون رو بازاری که کار میکنی روی تایم فریمی که معامله انجام میده، این در این ماه چه اتفاقی افتاد. این تو این ماه رو نگاه میکنی به عنوان مثال، تو این ماه وقتی رسید تا اینجا ببین در ادامه ماه چه شکلی رو داره بهت میگه. این کندل این ماه چه شکلی رو بهت میگه. وقتی شما این کندل این ماه داره باید صحبت میکنه میگه که من میخوام در ادامه هم در اینجا صعود کنم، بعد میری توی تمام این کندل های روزانه رفتار قیمت رو میری نگاه میکنی. رفتار قیمت برای چیه تو این روزا؟ رفتار قیمت تو این روزا صعودیه برات. میدونی که ماه داره بهت میگه صعودی هم دیگه تو اینجا. حالا میری توی روزانه هاش هم داره بهت شکل صعودی میده دیگه. از این ریزش تو نمیترسی. وقتی این ریزش اتفاق افتاد رسید اینجا نمیفروشی چون میدونی تصویر جلوتر چیه. ماهانه داره بهت این تصویر رو به نمایش میذاره صعود، اینجا نمیفروشی. تا قیمت باز شد ریخت این کندل رو دیدی خرید، اینجا نمیفروشی. میری توی تایم فریم بالاتر، هفتگی، ماهانه، چون روی تایم فریم های مختلف باید بسازی روی سایت های مختلف. مثلا سایت گوشارتی میتونید تایم فریم بسازی یا حتی تریدینگ رو سایت های دیگه که این دسترسی رو بهت میدم. تایم فریم میتونی برای خود بسازی ببینی رفتار قیمت رو. خب امیدوارم که چند دقیقه شد 26 بود 2 ساعت ویدیو شد. امیدوارم که این رفتار قیمت رو برات مفید واقع بشه و کنار استراتژی استفاده کنی و اگه تا اینجا ویدیو هم موندی به تبریک میگم، واقعا علاقه داری به معامله گری و امیدوارم که تو این راه موفق باشی و به عنوان جایزه دوستایی که واقعا تا اینجا ویدیو موندن چون شما واقعا مشتاق یادگیری هستید میتونید توی کانال تلگرام به من پیام بدین. من کلاسایی که برگزار میکنم حالا هر تایمی بود شما میتونید واقعا چون به خاطر اشتیاقتون ساعت رایگان بیاین تو این کلاس و تو دوره که میذارم، دوره که الان داره تموم میشه، تو دوره بعدی که دارم میذارم برای
علاقه‌مندان به دنیای معامله‌گری ما تا این لحظه بودید و در این کلاس به دلیل شوق و اشتیاق بالایتون و انگیزتون حضور داشته باشید. خب خیلی متشکرم که تو این ویدیو با من بودید تو 1 ساعت و 2 ساعت و امیدوارم که موفق باشید، صبر، نظم، استمرار داشته باشید تو این راه و مطمئن باشید معجزه براتون اتفاق. حبیبی هنو گنگ ندیدی استراتژیک مثل جنگ صلیبی.